من دو سه بار دو سال اینا رو دیدم، این فیلمی که برام فرستادی تو یوتیوب. خب درسته. این درسته با پول کم که بخوایم وارد بشیم، درسته. ولی باید واقعا فکر کنم تو سف پی پی وارد چی، یعنی خیلی جای حساسی وارد چی که روند شروع شه، وگرنه با دقیقا طریقه همینطوره، با اصلا استفاده کنیم. دقیقا همینطوره. الان کامل راجبش توضیح میدم. چون که ببین یه مهم. بحثی که داره، بحث این که سرمایه‌ات به سرعت رشد پیدا میکنه و اگر در واقع حالا نخوای اون مسائل رو رعایت بکنی، در واقع از دست میدی از کنترل. درسته. به خاطر دقیقاً همینه که در دقیقاً واقع معاملاتی که در واقع میگیریم شاید حتی یه هفته یا 2 هفته زمان ببره گرفتن اون معامله. متوجه؟ یعنی درست. اینقدر معامله گر صبور میشه روی این قضیه و اینقدر صبرش میره بالا تا بهترین معامله. یعنی ببین تو یه تیر داری، خب نمیتونی حرومش بکنی. متوجه منظورم میشی؟ یعنی در واقع مثلا همون تکتیر اندازه میشه که در واقع بهترین معامله توی بهترین جا بتونی اون معامله رو بگیری که بتونی حسابت رو در واقع خیلی قشنگ و تمیز رشدش بدی. یعنی اگر دقت بکنی توی هفته گذشته من معامله نداشتم تا معامله‌ای که ببین ما روز قبل، حالا این چارت الان اینجا هستش دیگه، ما اومدیم یه تحلیل دادیم که سه تا نقطه ورود داشت. یعنی سه تا تو تایم فریم 4 ساعته ما اومدیم سه ناحیه رو انتخاب کردیم که در واقع میشد ورود کرد به بازار. یکی این ناحیه بود، یکی این ناحیه بود، یکی هم این ناحیه بود. درسته. حالا اینا برای در واقع آینده هستن، ولی قیمت دقیقاً توی این کف بود که من در واقع این تحلیل رو گذاشتم داخل اینستاگرام. حتی زیرش هم نوشته بودم توی تایم فریم پایینتر میشه در واقع ازش سیگنال گرفت و ورود کرد. ولی نکته اینجاست، درسته میشه ورود کرد ولی به عنوان سوینگ ترید، یعنی به عنوان اینکه تو مثال اینجا وارد بشی بیای استاپ اینجا بذاری با یه حجم معقول برای یه استراتژی دیگه. متوجه منظورم میشی؟ برای استراتژی که در واقع بخوای درسته بله. سوینگ ترید بکنی، نه برای استراتژی که در واقع بخوای در واقع به صورت اسکلپ حساب رشد بدی. متوجه؟ یعنی خود من هم با اینکه در واقع اینجا ناحیه فوق العاده بود، ببین چند پیپ داره حرکت میکنه مارکت، هنوز که هنوز داره حرکت میکنه، ولی به عنوان اینکه در واقع بخوای اینو به صورت اسکل با اون استراتژی که در واقع ما داریم روش کار می‌کنیم بگیریم، نه اصلا مناسب نبود. به خاطر اینکه توی تایم فریم پایینتر اگر بریم ببینیم، این تایم فریم 5 دقیقه مثال میگم، اگر اینجا ما ورودمون باشه، ما توی این نقاط بخوایم هج بزنیم، ببین یه برگشت کندلایی که دارن بازی میکنن، برگشت دوم، برگشت سوم، اینجا برگشت، اینجا برگشت، ببین یعنی اصلا نمیخورد به اون سبک معاملاتی ما. ولی حالا اگر بخوایم مقایسه بکنیم با معامله دیروز، کجا بود معامله دیروز؟ اینجا بود. آره. درست. خب ببین معامله دیروز ما اومدیم سطح رو دادیم، اعداد رو دادیم، خب گفتیم که قیمت به این شکل برگرده. این توی اینجا بود دیگه، قیمت اینجا بود. گفتیم قیمت بیا توی این ناحیه، یه اوردر بلاک اینجا داشتیم، بیا توی این ناحیه به ما یه پینبار تمیز بده، یه کندل و فشار فروش قشنگ به ما بده، ما میتونیم بهش ورود بکنیم. حالا تفاوت این معامله رو ببین. ببین یک کندل، دو کندل، سه کندل، چهار کندل، پنج کندل، شش تا کندل پشت سر هم. درست شد. باز دوباره حالا درست. کسایی که این معامله رو نگرفتن، قیمت برمیگرده استاپا این پشت دیگه، قیمت برمیگرده به اینجا، سیگنال رو دوباره میده، دوباره ببین کندلا رو، هیچ گونه برگشتی توش نیست. منظورم متوجه میشی؟ این سبکی که ما درست. داریم کار میکنیم، یعنی ببین تمام آیتمایی که در واقع نیاز داریم رو باید کنار هم بچینیم. یکی از اون آیتما ولتیلیتی بازاره، ایجاد شدن نقدینگی تو دل بازاره، که حالا میگم جلوتر چجوری متوجه میشیم که نقدینگی داره ایجاد میشه، چه زمانایی متوجه میشیم که نقدینگی تو بازار زیاده، چه زمانی متوجه میشیم که نقدینگی تو بازار کمه که اصلا معامله نکنیم. ببین تو کل این 2 هفته گذشته، خب هفته آینده خبر NFP رو داریم، خبر مهمیه. درسته. یعنی مارکت بسیار تاثیرپذیر از این اخبار. توی این 2 هفته گذشتم خب اخبار جنگ رو داشتیم، به خاطر همین مارکت ببین قشنگ نگاه بکنیم اینجا رو، بعد از این حرکتی که داشت کلا یه حرکت اصلاحی به صورت فرسایشی داشت. یعنی به غیر از اینجا که حالا یه خبر داشتیم و اینجا که خبر داشتیم، اصلا مارکت قابل معامله کردن نبوده و این در واقع حالا بایی که داده توی کانال بوده، یه جایی میشد معامله کرد. درسته. ولی نیاز به این داشت که همه چی رو مد نظر ده. حالا اون موقع که می‌خواستیم معامله بکنیم، اینقدر اسپرد مثلا اینجاها زیاد بوده که اصلا نمیشد با اون سبکی که می‌خوایم کار بکنیم. ولتیلیتی نداشته مارکت، یا تایم فریم 1 ساعته هستش. خود این در واقع ببین ما می‌خوایم توی تایم فریم پایینتر در واقع سیگنال رو بگیریم وارد معامله بشیم. توی تایم فریم پایینتر بازار کاملا به این شکل بوده. اینجا رو من برات مثال میزنم. توی تایم فریم پایینتر درسته اینجا ما تو تایم فریم 1 ساعت می‌بینیم بازار قشنگ بالا رفته، ولی تو تایم فریم پایینتر، تایم فریم 1 دقیقه 5 دقیقه، بازار تمام به صورت فرسایشی بود، اصلا قابل معامله کردن نبوده.
پس یه سری آیتما نیاز هستش برای اون موضوعی که داری میگی که همه رو در واقع دونه بدونه میگم. خب بریم شروع بکنیم. خب یه نکته‌ای که یادم اومد بگم، ببین توی همین تایم فریم 1 ساعتی که داریم، توی همین دل این حرکت موومنتی که اینجا برداشته، که اگر باز همین موومنت رو بریم تایم فریم پایین‌تر به صورت فرسایشی رفته بالا، ولی ما در واقع اگر بخوایم تایم فریم بالا 1 ساعت ترید بکنیم میتونیم، ولی به سبک سوینگ تریدینگ میتونیم معامله بکنیم. متوجهی؟ و این بحث سوینگ ترید کردن یعنی از در واقع اون حوصله 80% معامله‌گرا خارجه. میدونی چی میگم؟ یعنی هم بحث بار روانیشه که میخواد طرف 2 روز 3 روز توی معامله باشه. ببینیم چقدر طول کشیده. 1 روز زمان برده ولی خب پول زیادی توش بوده دیگه. یکی بحث بار روانیشه که در واقع اون بار روانی باید کنترل بشه. یکی بحث اینه که در واقع اون سبک معاملاتیش مشخص بشه. سبکی که ما الان اومدیم بازش کردیم برای کسایی که سرمایه از دست دادن. خب الان میخوان با سرمایه کم ورود بکنن، نمیخوان روی در واقع اون بیاد طرف با پول کم وارد بازار بشه، خب با پول کم ورود کنه به بازار و این پول تبدیل کنه به سرمایه. خب کاری که خودم کردم، من تمام سرمایه‌ام از دست رفت. یعنی تنها راهی که داشتم همین بود. خیلی سخت بود ولی شد. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ پس وقتی یه بار شده برای بقیه هم این امکان پذیره. یعنی الان تمام در واقع شما اکسپلور اینستاگرام رو بری چک بکنی، شاید 70% ویدیوها تو این سبک معاملاتن. اکانت‌های کوچیکو میارم روشون کار میکنن، تبدیلش میکنن به سرمایه. حالا ویدیوهاشو توی در واقع آینده تو سر همین کلاس من میارم نشون میدم، راجع بهش صحبت میکنیم. الان صحبتی که ما میخوایم بکنیم، آموزشی که الان تو این جلسه داریم، شناخت کلی بازاره، اصلا خارج از بحث استراتژی معاملاتیه. میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی من الان اصلا بحث استراتژی معاملاتی میذاریم کنار. خب الان کلا شناخت استراکچر بازاره که بیایم بازار رو بشناسیم و توی نقاط بهینه‌ای از مارکت بیایم ورودهایی داشته باشیم، خب که بعد از ورودمون مارکت تمیز حرکت بکنه. یعنی خواب سرمایه برای ما نداشته باشه، فشار روانی برای ما نداشته باشه. درست شد؟ اولین چیزی که در واقع میخوام راجبش صحبت بکنم اینه که ببین مثلا من اول اینو کامل پاک بکنم. تایم فریممون 1 ساعت از خوبه. چارتی که باز می‌کنیم یه چارچوبی باید داشته باشیم، یعنی یه بخش بندی، یه جداسازی از روز قبل باید داشته باشیم. بهترینش هم حالا توی اگر با تریدینگ ویو کار می‌کنیم سشن هستش. اگر با متا تریدر کار می‌کنیم که حالا من متا تریدرم بیارم بالا بخوام بهتون نشون بدم. اگر با متا تریدر داریم کار می‌کنیم بخش در واقع سشن ها رو بیایم فعال بکنیم که روز که امروزمون از روز قبلمون کاملا مشخص و جدا شده باشه. میدونید چی میخوام بگم؟ وقتی ما روزهامون رو تفکیک بکنیم از هم دیگه میدونیم تو بازار چی کاره ایم. درسته؟ پس زمانی که روزها رو تفکیک میکنیم تمام سقف و کف هامون در میاد. سقف و کف روز قبل، سقف و کف روز جدید، سقفی که در واقع آل تایم های در واقع طلا بوده. پس اینا زمانی که در واقع جدا سازی میشه، مرتب میشه، تمیز میشه، حالا میایم مارکت رو تحلیل میکنیم. درسته؟ یعنی اولین کاری که میخوام انجام بدی اینه که در واقع حالا توی متا تریدر اگه هستی بری پروپرتیز رو بزنی، بخش در واقع شو پریود اسپریتور رو فعال بکنی. این باعث میشه که سشن ها تنظیم بشه، یعنی امروز از روز قبل تفکیک بشه. برای چی؟ برای اینکه چارتت مشخص باشه چی کاری اصلا امروز تو چه روندی از بازار هستی نسبت به روز قبلت. ببین من وقتی الان توی این ناحیه هستم، این امروز منه. درسته. این هم آخرین هایی بوده که بازار تو سشن نیویورک زده بوده و این پایین ترین لو بوده. خب درسته. زمانی که قیمت میاد روی این های روز قبل میشینه، امکان معامله جدید رو به من میده. پس بازار من ببین تفکیک شده از هم دیگه. مثلا یه ویدیو من دادم راجع به استراتژی سشن ها توی یوتیوب، نمیدونم دیدی یا نه. مثلا بمب فوق العاده است. اگر کسی بخواد با فقط همون سشن ها کار بکنه بی‌نظیر میتونه ازش نتیجه بگیره. آره من دیدمش. آره. پس اولین چیزی که میخوام این بحث سشن ها هستش. وقتی سشن هامون در اومد، ببین ما الان در واقع این سشن اون چارت رو که فعال میکنیم، این ناحیه سفید که سشن آسیا هستش. درسته؟ از اینجا وقتی توسی شروع میشه لندنه، این ناحیه اورلپ لندن و نیویورکه. این ناحیه اورلپ لندن و نیویورکه. فکر میکنم یه خورده کم رنگه. از اینجا لندن بسته میشه، کلوز میشه، اینجا هم نیویورک کلوز میشه. مشخص هستش رنگش، یه خورده رنگش درست بکنم. نه خوبه. رنگش درسته. اوکی. خب یه مثال ساده من میخوام بزنم رو این که چجوری بخوایم اینو از هم دیگه تفکیک بکنیم. توی این ناحیه من های لندن و نیویورک هم، درسته، هم های لندن دارم هم های نیویورک دارم. اینو وقتی بکشمش جلوتر تا سشن روز بعد قشنگ متوجه میشم که زمانی که مارکت توی یه قسمت توی یه دونه لول
3 بار های زده که هم لندن بوده هم نیویورک بوده، پس نقدینگی خوبی توش خوابیده. زمانی که میاد بریکش میکنه قیمت میرسه به این، من میتونم ورودی داشته باشم بر اساس سوینگ تریدینگ و یک معامله خوب، میتونم ورودی داشته. تا کجا؟ تا به های بعدی که در واقع از سشن های قبلی میگیرم. های و لوهایی که ما الان داریم روش کار میکنیم مربوط میشه به های و لوهای سشن ها. های و لوهای سشن ها خیلی فرق میکنه با های و لوهایی به صورت چشمی خارج از سشن ها ما میبینیم. درست شد؟ چرا؟ چون جایی که در واقع مارکت میاد های میزنه و ریجکت میشه، جایی هستش یک سشنی قرار داره که پول خوابیده توش که میاد این همچین حرکتی رو میزنه. حالا یه موقع هست مثلا های و لو آسیا رو داریم، اونم های و لو معتبری میتونه باشه. پس این تفکیک سازی رو خواهشی که دارم انجامش بدید و روزهاتون رو از روزهای قبلتون تفکیک بکنید. های و لوهاتون رو در واقع مشخص بکنید. یعنی اگر اینجا های داریم، 3 تا ما اینجا های داریم دیگه، درسته؟ یکیش های لندنه، یکیش تو اورلپ اتفاق افتاده، یکیش تو نیویورک اتفاق افتاده. توی روز بعد قطعا توی این ناحیه اگر بریکش کرد میاد پول ازش برمی‌داره و حرکت بعدی رو میزنه. شما حرکت بعدی رو ببین چقدر تمیز و قشنگ اومده روی سشن قبلی تارگت داده با چه قدرتی. می‌بینی حرکت رو با 3 تا کندل. درست با 3 تا کندل، یعنی همین رو تایم فریم پایین‌تر اگه بخوای بگیری یه تیپی فوق‌العاده بهت میده. تایم فریم 15 دقیقه است. دوباره تارگت بعدی، دوباره سشن قبلی. ببین اومده اینجا گیر کرده ما. تارگت بعد میگفتم تارگت قبلی، تارگت بعدی، دوباره سشن بعدی. حالا یه مقداری بالاتر هستش، امکان داره بهش برسه، ولی تو همین ناحیه‌ای که گره معاملاتی بوده، توی همین ناحیه‌ای که گره معاملاتی بوده مارکت اومدهش ریاکشن نشون داده. پس اینو دقت بکنید، تفکیک بکنید روزاتون از هم دیگه. های و لوهاتون رو بهش اهمیت قائل بشید. های و لوهایی که مربوط به سشن ها میشن. اینجا تا این قضیه بحث سشن هاست. اوکی؟ و برید بک تست بگیرید. یعنی من توی ویدیو یوتیوب که خیلی راجع بهش صحبت کردم، حتی بک تست هم ازش گرفتم نشون دادم به بچه‌ها. یعنی کسی بخواد بیاد با این سشن معامله کنه، واقعا میتونه ازش پول در بیاره. اینو واقعا جدی، یعنی خود این بحث سشن یه استراتژی. حالا این بحث سشن رو بذاریم کنار. ما می‌خوایم جاهایی که مارکت میخواد ریجکت کنه یا میخواد در واقع جهت عوض کنه رو متوجه بشیم. نیاز داریم های و لو بازار رو بشناسیم، متوجه بشیم که روند کجا میخواد تغییر کنه. یعنی اون شکست ساختار رو بشناسیم که این شکست ساختار داخلیه، مال تایم فریم بالاتر نیست که بخاطر روند ما رو تغییر. اینو بخوام مثالش رو بزنم برات. ببین این از اینجا بازار شروع شده دیگه، درسته؟ از این ناحیه ما حالا عقب‌تر کاری نداریم. از این ناحیه مارکت شروع شده. اینجا هایر داریم، دوباره های پایین‌تر، های پایین‌تر، های پایین‌تر، درسته؟ اینجا هم لو داریم، لوهایی که در واقع میاد پایین‌تر از هم دیگه دارن زده میشن. درست شد؟ تا یه جایی که در واقع لو پایین‌تر زده نمیشه یا همتراز زده میشه. این کدیه که میخوام بهت بدم. 2 تا لو یا همتراز زده میشن. یعنی از اینجا میتونی متوجه این قضیه بشی که مارکت میخواد تغییر جهت بده. یکی این که توانایی ادامه حرکت رو نداره، موومنت ها نسبت به هم دارن کاهش پیدا میکنن. درست شد؟ یکی این که لویی که داره میزنه، ببین اینجا ما یه لو داشتیم، اینم آخرین لوه. آخرین لو نسبت به لو قبل اومده بالاتر قرار گرفته. لوها هم سعی کنید از طریق شادوهایی که میزنن بشناسید. اون شادویی که میزنه نقاط حساس بازاره. و نکته بعدی هم که توش خوابیده اوپن و کلوز های این لوها هستن. من اگر این آخرین لویی که اینجا هستش و پایینتر از همه زده شده بیام اوپن و کلوز هاشو مد نظر بگیرم، میبینم اون لوی بعدی که زده و بالاتر از لوی قبلی هستش، حتی اوپن و کلوز هاش هم با لوی قبلی یکی زده شده. میدونی چی میخوام؟ یعنی نیومده اوپن و کلوزی توی این ناحیه داشته باشه. پس یه در واقع ناحیه معتبری برای من میشه که قابل معامله کردنه. حالا یه نکته دیگه هم که داره، ببینید این آخرین هایی بود که منجر به پایین ترین لو شد. درست شد؟ ببین هر سوالی داشتید بچه‌ها میکروفونتون رو باز کنید، همینجا بپرسید، یعنی نذارید بمونه. اوکی؟ هر سوالی که براتون پیش اومد میکروفونتون رو باز کنید بپرسید. آخرین هایی که منجر به پایین ترین لو من شده، درسته؟ توسط یه های جدید شکسته شده، بریکش کرده. پس اینجا در واقع داره به من شکست ساختار میده، ولی این شکست ساختار داخلیه، برای تایم فریم بالاتر نیست که من در واقع تاییدیه داشته باشم بگم آقا کلا روند میخواد عوض بشه. شکست ساختار داخلی داره اتفاق میفته. برای یه معامله اسکلپ تیپی 1 به 4 1 به 5 میتونم ازش بگیرم. یعنی بر فرض مثال میتونم این حرکت بازار رو بعد از این پول بک ازش بگیرم. یه شکست ساختار داخلی داره اتفاق میفته تو تایم فریم پایینتر، داره نشونه هایی از تغییر روند میده. پس شکست ساختار داخلی اینجا اتفاق افتاد. یعنی ببین نکاتی که میخوایم مد نظرمون بگیریم که کانفرمیشنی باشه برای ورود به معاملات، کانفرمیشنی باشه برای اینکه بدونم دیگه کف بازار هستم، قیمت نمیخواد بیاد پایینتر، نیام اینجا من سل بزنم. یک استاد ببخشید جانم سوالتو بپرس. موقعی که اسپایک گرفته قبلش بعد حالت سئولگویی اومد، یعنی با 3 تا لگ اومده جمع شده، اینا تاثیر داره تو بحث تغییر روند یا فاصله مثلا کفا به هم نزدیکتر شده؟
خب آره دیگه آره. آره ببین اصلا نگاه بکنی این ناحیه یه ناحیه‌ای که در واقع داره حرکت فشردگی قیمت داره. اصلا میدونی چی میخوام بگم؟ این داره نقدینگی جمع میکنه، اصلا قیمت داره فشرده میشه تو هم دیگه. یا حتی این لگ شماری تو این لگ شماری، خب لگ شماری برمیگرده که ببین تو میخوای لگ بشماری دیگه، لگو از کجا میشماری؟ از ببین آخرین لگی که تو داشتی این بوده، این لگ اولت بوده، اصلاح زده شده لگ دومت، درست شد؟ این لگ دوم الان میخوام بهت بگم، ببین این لگ دومت دیگه، این لگ دوم تا این کف میشه لگ دومت، درست شد؟ لگ های بعدی که زده شده همه تو دل این زده شدن. گرفتی چی شد؟ یعنی ببین این که در واقع یه لگ، دو لگ، سه لگ، اصلا لگ نیست، حالت حرکت در واقع خود قیمت هستش که تو دل این لگ زده شده. اوکی؟ پس ما اینجا یه لگ داشتیم، حالا پشت قیمت رو نمیدونیم، ممکنه یه لگ دیگه هم بوده باشه و این لگ سوم آخرین لگ برگشتی قیمت باشه. معمولا 3 تا لگ میزنه بازار. ببین از اینجا 1 2 3 چهارمین لگ برگشتی. اوکی؟ پس اینو متوجه شدی دیگه. خب قیمت اومد آخرین لو ما رو زد، اومد یه های جدید زد. خب های جدید من از های قبلیم اومده کلوز داده بالا، نشونه است برای من که بدونم قیمت میخواد ورودی رو به من بده. اینجا ما یه سیگنال داریم، این کندله، ما یه سیگنال داریم که این کندله با ورود با این کندله به این بزرگی هم امکان پذیر نیست. حالا چه میخواد تایم فریم یه ساعته باشه، چه میخواد تو 1 دقیقه باشه. اوکی؟ من دارم اصلا تایم فریمو حذف بکنیم از تو ذهنمون، ما الان داریم راجع به خود کندل صحبت میکنیم. وقتی همچین کندلی میزنه برای من در واقع موقعیت ورودی به من نمیده، فقط میدونم بریک شده، اومده یه لو جدید بالاتر از لو قبلی زده شده. بچا اینا رو من تکرار میکنم که تو ذهنتون بشینه. اوپن و کلوز هایی که داره میده همه توی یه مسیر قرار گرفتن، شادو بالاتر از شادو قرار گرفته. حالا قیمت اومده مجددا این سطح رو بریک کرده، برگشت زده به کجا؟ ببین این کندل رو میبینین اینجا، این کندل پول مشکیه رو داره. یه گره قیمتی افتاده، کندل پول، اوردر بلاک، حالا هر اسمی میخوای روش بذاری هیچ فرقی نمیکنه. اشکال مختلفش رو بهتون نشون میدم و متوجه میشین که چجوری شناساییش بکنید. روش‌های شناساییش اینه، نگاه کن من دونه بدونه بهتون گفتم. شکست ساختار اتفاق افتاد، قیمت اومد یه کندل زد که کندل‌های قبل خودش رو پوشش داد. کندل بعدی که در واقع کندل پول هستش میانه به سمت بالا بسته شده. حالا کندل بعدی اومده بریک کرده، رفته پول بک زد، دقیقاً به همین ناحیه پول بک میزنه. حالا میتونی اسمشو بذاری گره قیمتی. اگر تایم فریم پایین‌تر بریم میبینیم اینجا چند تا کندل تو هم دیگه گره خوردن، درسته؟ حالا که اومده در واقع توی تایم فریم 15 دقیقه یه تک کندل به ما نشون میده. حالا نوع گره خوردن هم در واقع تو همین تایم فریم داره، اشکال مختلف داره، بهتون نشون میدم. پس قیمت اومده پول بک زده به این ناحیه، درست شد؟ من زمانی که کندلم با فشار خرید مواجه میشه، با اولین کندلی که فشار خرید داره، میتونم وارد معامله بشم، استاپ هم دقیقاً بزنم زیر شادو. این یه معامله سیفه که همیشه تو بازار تکرار پذیره. آره زیاد اتفاق میفته، بی‌نهایت اتفاق میفته. شاید بهت بگم الان خب اکثر کسایی که خود مفهوم بازار و ساختار بازار رو درک کردن قشنگ میدونن اینجا چه اتفاقی داره میفته، قشنگ معامله رو طرف باش سیف میگیره، خیلی ایمن داره معاملهشو باهاش میگیره. بازار همیشه حرکت اسپایک به سمت بالا نمیزنه، یه موقع به صورت فرسایشی حرکت میکنه. ولی نگاه بکن چیکار کرده. یعنی اگر کسی بخواد سوینگ ترید بکنه، بخواد با معامله بمونه، خیلی راحت میتونه معامله بمونه. حالا ما یه سقف اینجا داشتیم و وقتی میگیم مرحله به مرحله داریم با مارکت پیش میریم، یعنی من حتی اگر این معامله رو گرفته باشم، قیمت حرکت کرده باشه، من توی این نواحی دو تا در واقع زون معاملاتی داشتم دیگه، درست شد؟ خب دارم میبینم قیمتی که از این ناحیه، ببین یعنی باز هم اینجا توی این سطح، خب توی این دو تا سطح زمانی که قیمت بریک کرده، باز اومده چیکار کرده؟ پول بک زده بهش. یعنی بچه‌ها به خدا اونی که معامله گر هم نباشه، اگر چارت تمیزی داشته باشه و درست تحلیل بکنه بازار رو، به والله قسم راحت تر از این معامله. نگاه کن این ورود اوپن و اوپن و کلوز ها مهمترین قضیه بازارن. یعنی اگه اوپن و کلوز ها رو دقت بکنی بهش، اوپن و کلوز ها دقیقاً کنار هم اتفاق افتاده. قیمت اومده های بالاتر، لو بالاتر، های و های بالاتر زده، درست شد؟ کندل فشار خریدم رو دارم، اوپن و کلوز ها رو دارم. ببین باز دوباره همون پترنی که توی پایین دیدیم، باز دوباره همین اینجا اتفاق افتاد. قیمت اومده رفته اینجا، پول بکش رو زده، اینجا دوباره میتونی به معامله ورود کنی. جانم بفرمایید. این کندل این گلف باری که تو تایم 15 اومده به این سطح زده، این آره یعنی خروج پول بوده؟ نه پول بک بوده، پول بک بوده، ولی خب بعد ادامه پیدا نکرده. من خودم همینجا گاهن خب سل میزنی.
نه سل نمیزنم. من وقتی همچین کندلی رو میبینم و ادامهش رو نمیبینم، یعنی صبر میکنم تا کلوز بده به این سطح. خب اگه یه کندل بعدی هم ادامه داد میگم سلرها وارد شدن. اگه دیدم تو کندل بعدی بلا تکلیفه میگم این پول بک، از اینجا بایشو میگیرم. خب حالا آره ببین، حالا راجع اون که سلرها وارد میشن بهت میگم چجوری متوجه بشه که سلرها وارد میشن. بچه‌ها من این ویدیو رو رکورد دارم میکنم براتون میفرستم دوباره ببینید. خدا سرشاهده هیچ چی رو تو این ویدیو به والله قسم نه سانسور میکنم، یعنی هر چیزی رو که میدونم و بهش رسیدم دارم میگم. خدا وکیلی اگر میخواین پیشرفت بکنید دقت بکن ببین چی دارم بهت میگم. ببین همین نکته‌ای که در مورد اوپن کلوزای کندل دارم بهت میگم، یک سال روش بودم تا بفهم اصلا چیه، چرا داره این اتفاق میفته. و الان که این مفهومو بگیری، وقتی های و لوها رو متوجه بشی دیگه میدونی آقا وقتی اینجا اومده پول بک زده، اوپن و کلوز قشنگ رو پول بک داری، توی این ناحیه‌ای که قیمت داره فشار خرید صعودی میده پول بک زده، بعد اومده یه کندل زده که توی 1/3 بالای سبز کلوز کرده، تو با کلوزش دقیقاً همینجا میتونی وارد معاملات بشی. یعنی اصلا بدون با پایین‌ترین ریسک توی اینجور مواقع، الان نمیخوام سوء برداشت بهتون بدم، ولی توی اینجور مواقع حتی میتونی بیای استاپ تو دیگه این زیرم نذاری، بیای بذاری زیر لو اون اوپن کندل. استاد سمت ما بیا دیگه، الان اومدیم شما دیگه سمت ما بیا، خوشحال میشم. دوست داریم ها قربونت بخدا. سلام. یه خورده سلام خواهش می‌کنم سهیلی هم استاد. آقا سهیلی بالاخره اومدی. حالا باز یه فلش بک هم رو صحبت‌ها میزنم. مرسی دستتون درد. آره کوروش هم داشتم میگفتم خب یه مقداری در واقع نیاز داشتی تو بازار مقداری پخته بشی، پخته تر عمل بکنی. میدونی چی میگم دیگه الان ترکیدی. آره دیگه الان دیروز من رو مثلا داو یه دونه بای زدم تقریبا تا تهش رو گرفتم، یعنی تقریبا رو تراپم 4% گرفتم، یعنی 200 پیپ همینجور معامله رو گذاشتم باز به اون. حالا عکسشو واسط میفرستم از کجا گرفتم تا کجا، یعنی مدلای خودت ول میکنی قیمت میاد اون تهش. دقیقاً انقدر آره همین داو جونز سل گرفتی درسته؟ داو جونز دیروز بای گرفتم، بایی که رفت تا اون سقف رسید. تا 15 دقیقه ها اینجا ورود داشتی تا اینجا درسته؟ الان داری تصویر آره. تصویر چه تصویر داری؟ دقیقاً همینو گرفتم تا همون نقطه‌ای که بالاتر اینجا. آره یه دونه معامله اونجا گرفتم، یه دونه تا سقف اینجا همون قبلیه که خط انداختم. ماشاءالله حالا عکسشو واسط میفرستم. میگم کلا چون تو چه تایم فریم ورود کردی؟ من تایم 5 دقیقه ورودم. تحلیل داشتی بالاتر یا نه کلا 5 دقیقه تحلیل 5 دقیقه ورود؟ 5 دقیقه تحلیل 5 دقیقه ورود میزنم. خب نوع کندلا خب دیگه آره دیگه این قشنگ سیگنال داده به دیگه اینجا. آره دقیقاً سیگنال اینجا من تازه گذاشتم این سقفم بشکونه دیگه با خیال راحت تر ورود. یعنی اینجا ورود زدی؟ نه یه معامله اونجا بود، یه معامله بعد کلوز 5 دقیقه اینجا بود. یه دونه معامله اینجا ورود کردی، یه دونه اینجا ورود کردی. آره حالا تو اصلاح بالا باز حجم اضافه کردم، یعنی دقیقاً بالاتر، چون میدونستم قدرت دست خریداره تو هر اصلاحی ورود میزدم. احسنت عالی بوده. معامله خیلی شیرین و تمیزی بوده. ما الان راجع به لوها صحبت کردیم درسته، راجع به اوپن و کلوز هم صحبت کردیم، راجع به لو هم صحبت کردیم، راجع به شادو هم صحبت کردیم. خود این در واقع حرکت رو اگر تایم فریم 5 دقیقه ببینیم بچا، این کندلی که الان کوروش در واقع باش ورود زده رو اینو خیلی جدی بگیرید. ببین باز اینجا در واقع این تک کندل رو اینجا داده، یعنی اینقدر برید روی چارت اینو بک تست بگیرید ببینیدش که اصلا ناخودآگاه زمانی که این کندل رو میبینی باش ورود کنی. یعنی جزء ستاپ هایی که اصلا ردخور نداره، بیخ روند رو میتونی باهاش بگیری، بیخ روند رو میتونی باهاش شکار ببینید چقدر. حالا اگه بیاد استاد مثلا اینو هانت بشه و بیاد این بسته بشه قشنگ، یعنی 100% روند حرکت میکنه مثل همین کندلی که داری میگی. آره درسته. اون خیلی باز تمیزتر حرکت میکنه. خب این اگر میبینی بزرگ هستش، چون سایزش بزرگ هستش به خاطر تایم نیویورک که ساعت الان نگاه کن ساعت 17 و 10 دقیقه بازار نیویورک باز شده و این ریاکشن رو در واقع به بازار نشون داده. ادامه صحبتمون ما راجع به سشن صحبت کردیم، های و لوها رو صحبت کردیم، شکست ساختار داخلی رو صحبت کردیم، خدمت شما عرض شود که اوپن و کلوز کندل ها رو صحبت کردیم. می‌خوایم در مورد تغییر روند کلی شکست ساختار به 1 ساعته بیایم صحبت بکنیم که دیگه در واقع میدونیم روند عوض شده. این توی این ناحیه دنبال پوزیشن سل نمیگردیم، بایر هست. ما شکست ساختار داخلیمون اینجا اتفاق افتاد زمانی که این سه تا سقف بریک شدن، قیمت برگشت و اینجا ببینید بچه‌ها دوباره همون کندلی که معامله داو جونز ورود داده بوده تایم فریم 5 دقیقه هستش، باز همون کندل اینجا ورود داده. این کندل رو خیلی برید دنبالش، خیلی برید روش بک تست بگیرید. اینجا شکست ساختار داخلی اتفاق افتاد، قیمت حرکت کرد، اومد های اصلی ما که اینجا بود، این دو تا هایی که ما اینجا داشتیم که مربوط میشه به تایم فریم های بالاتر رو ببین، تایم فریم 15 دقیقه، این ساختار شکسته شد. پس روند کلا عوض شده. من میخوام در واقع راجع به این صحبت بکنم که اشتباهی یه جاهایی در واقع سلر هستی، دنبال معامله سل میگردی و دقیقاً برعکس داری عمل میکنی. یعنی اونجاست که در واقع تو باید بای بگیری ولی فکر میکنی به خاطر اینکه نزدیک به این سطوح هستی. ببین اینو مثال دارم میزنم، میای اینجا سل میزنی، قیمت برمیگرده به سمت بالا حرکت میکنه. میتونی در واقع اسکلپی بگیری این حرکت بازار رو، ولی در واقع اگر دنبال موومنت هستی، میخوای موومنت بگیری،
شناخت در واقع استراکچر، شناخت روند بازار رو باید بشناسی. روند بازار از جایی تغییر کرد که های من آخرین هایی که در واقع منجر به پایین ترین لوها شد شکسته شد توسط قیمت، اینجا شکسته شد، بریک شد، پول بک زد، ورود به معامله داد و اومد های بعدی هم در واقع شکست. پس اینجاها غلطه دنبال معامله سل بودن. چرا؟ چون ساختار من شکسته شده، این ساختار شکسته شده و در واقع معامله‌گرا تمام بایر شدن. دنبال در واقع معاملات بای باید بگردی. ساپورت رزिस्टنس هایی که در روی سشن ها که راجع بهش صحبت کردم، هم از سشن ها اگر دقت داشته باشه که این رزिस्टنس و ساپورت تو که الان این رزिस्टنس که تبدیل شده به یک ساپورت برای خودت بکشی. این های و لوها رو بشماری، های و لو تو، یعنی بدونی که در واقع آخرین لو من، آخرین های من شکسته شد، روند من عوض شد، دیگه من بایر هستم. اینم بحث های و لوها هم صحبت کردیم. این شکست ساختار حتما باید زمانی میگیم شکست ساختار که با بدنه بشکنه، درسته؟ من خودم اصلا بدنه رو ولش کن. خب الان میخوام بهت بگم، الان توضیح بهت میدم. اصلا بدنه رو ولش کن. الان ادامه همین شکست ساختار بحث پول بکه. خب بتونی بشناسیش دیگه، متوجه بشی که ساختارت شکسته شده. ببین به محض که این کندلو میزنه که ما نمیخوایم ورود بکنیم به بازار، درسته؟ ما باید منتظر ریاکشن به این سطح باشیم. ریاکشن ما چجوری اتفاق میفته؟ یه مثال خیلی ساده برات بزنم. فشار خرید و فشار فروش رو روش دقت بکن. فشار خرید و فشار فروش چی ان؟ شادوهایی که داری میبینی میزنه، قیمت رو دارن پرت میکنن به سمت بالا. چندین بار در واقع سیگنال خرید داده. یکی تو همین نقطه‌ای که الان من کشیدم اینجا، این قیمت اومد بریک کرد، پول بک زد، فشار خرید داد، کندل های همجهت روند رو داد، درسته؟ باز اومد یه سطح دیگه رو بریک کرد، های بالاتر. بچا ببینید های و لو اینقدر توی این بازار مهمه که شاید بهت بگم مثلا هیچی مهم نیست. های و لو رو بشناسی تمومه. یعنی اگر های و لو رو شناختی 80% 70% مسیر رو رفتی. باز اومد پول بک زد به سطح، باز فشار خرید، اوپن و کلوز هایی که توی یک مسیرن، سیگنال اصلی رو داد، ورود، پول بادی بریک کنه، نیم بادی بریک کنه، اینا رو اصلا بهش توجه نکن. به این توجه کن که زمانی که بریک کرد چه ریاکشنی می‌خوای ازش بگیری، راحت‌تر بتونی باش معامله بکنی تا اینکه بخوای با همین کندل یلخی بخوای ورود بزنی به معامله. میدونی چی می‌خوام بهت بگم؟ نه استاپ مشخصه اینجا، درسته؟ نه تی پی مشخصه، ولی زمانی که میاد پول بک میزنه، فشار خرید و شادوها رو می‌بینی، یه مقداری صبر. خب ریاکشن بازار رو نسبت به این سطحی که دو تا های داشته اومده روش نشسته ببینید، خودت میگیری. الان میریم مثالای دیگه رو میزنیم. پول بک ها کجاها میان میشینن، چه ریاکشن از پول بک ها باید ببینیم. یه مقداری بچا ریزبین‌تر بشید به بازار، یه مقداری بازار رو با دیتیل بیشتری ببینید. من منظورم از دیتیل اینه که ببین اینجا زمانی که ما میبینیم یه گره‌ای داره میفته توش، وقتی بریکش میکنه، خود این گره معاملاتی یک سطح میشه، برای نقطه ورودی برای ما میشه، مثل همون سطحی که حالا تو ابعاد بزرگتر بود، اینجا تو ابعاد کوچیک‌تر توی موومنت روند داره اتفاق میفته، تو تایم فریم های خیلی پایین‌تر داره اتفاق بریک کردن و پول بک زدن و مجددا ببین باز همون کندل فشار خرید، یه ورود خیلی قشنگ، یه تیپی دو خیلی قشنگ. یعنی این بحث پول بک ها اینقدر جذابه و یه موقعی ما در واقع آموزش میدیدیم، خب طرف میگفت آقا این حرکت بازاره، این پول بک، بیا اینجا ورود بکن. اینم دقیقاً همونه. خب ولی تو ابعاد کوچیک‌تر، توی تایم فریم خیلی کوچیک‌تر، برای گرفتن یه تیپی 2 معقولی که بتونیم هم حساب روش بدیم، هم اون استیبل بودنمون رو توی بازار بتونیم به دست بیاریم. پس این بحث پول بک ها در واقع از گره‌های معاملاتی میاد. ببین اینجا ما یه گره معاملاتی داشتیم، حتی اینجا می‌بینید اومده یه سیگنال فیکی رو هم در واقع ایجاد کرده، ولی به این دلیلی که اینو الان میخوام بگم که بشناسی. کوروش تو روی این قضیه هانت و اینا خیلی زوم هستی که میگه حالا میاد هانت میکنه بعد میریزه. برای خیلی این قضیه پیش میاد که حالا بیان اینجا معامله شورت بگیرن خلاف جهت روند. من اونجا رو ورود نمیکنم. خب خدا رو شکر. ببین من یه مثالی بخوام برات بزنم، یه مقداری ما باید صبر بکنیم. خب حتی ببین ما اینجا کندل هایی داریم که داره فشار فروش به ما و بی‌وزن شدن بازار رو داره به ما نشون میده. بی‌وزن شدن، این تعادل به تعادل رسیدن فروشنده و خریدار برای یه جهت مارکت میخواد حرکت بکنه. و نکته‌ای که هستش، ببین این بی‌وزنی هایی که اینجا داره اتفاق میفته هم جهت با سیگنال نزولی ما هستش. یعنی برای مثال سفید نیستش، ما دنبال سیگنال هم جهت بازار هستیم. یعنی اگر برای مثال این سفید بود، سن را نمیارزید برای معامله کردن. درست شد؟ خب حالا اینجا سیگنال بی‌وزنی رو به ما داده، قیمت اومده این توی این ناحیه قشنگ کلوز کرده، قشنگ ورودو داره میده دیگه، درسته؟ ولی من یه بحثی راجع به های و لوها کردم، گفتم صبر کن، بذار ساختار داخلی تو بریک کنه. گرفتی چی میگم؟ آخرین کفی بوده که منجر به بالاترین های شده دیگه. قیمت بریکش کرد، برگشت به این ناحیه. حالا این تایم فریم 15 دقیقه هستش. توی تایم فریم پایینتر، اینجا تو تایم فریم پایینتر قشنگ سیگنالو داده، تو تایم فریم 1 دقیقه یه کندل خوشگل داده و این حرکت ریزشی رو انجام داد. دوباره سیگنال بعدی ببین، این آخرین کف بود، بریک شد، پول بک زد به اینجا. با این کندل میتونی ورود بکنی، ادامه دهنده هستش. میدونی چی میخوام بگم؟ تیپی هم میتونه تیپی 1 هم اینجا باشه. پس یکی از نکاتی که باید مد نظرت بگیری، شکست ساختار داخلی و برگشت قیمت به اون ناحیه هستش تا بتونی در واقع سیگنالتو بگیری و یه حرکت تمیز رو ازش بگیری. خب بریم روی بحث پول بک ها بودیم.
بریم چند تا پول بک رو با هم دیگه بشناسیم. ساعت من مشخصه، میاد لو منو بریک میکنه، درست شد، این لو بوده دیگه، اینم های من بوده، قیمت میاد بریک میکنه، برمیگرده به کجا؟ به جایی که بریک کرده، نقطه ایمن ورود به من میده با هزینه کم، استاپ پایین و یک حرکت ترتمیز. آخرین های من، آخرین لو من که منجر شده به این آخرین هایی که از های قبلی، ببین تو هم تو دل های قبلی هم از های قبلی پایین‌تره. توی این سطوحی که ما معامله می‌کنیم بچا، یه نکته دیگه هم خیلی مهمه که باید در نظرش بگیریم، باز تاکید می‌کنم روش، بحث اوپن و کلوز ها هستش. اگر قیمت ما روی این سطحی که اینجا داریم قیمت بیاد بالاتر، اینجا اوپن و کلوز بده، اصلا این معامله کلا فیلده. یعنی زمانی که ما یک سطحی رو داریم می‌بینیم که می‌خوایم امتدادش بدیم و منتظر باشیم که قیمت اگر اومد رسید بهش ریاکشن ازش بگیریم، اگر بادی بست اینجا، حتی اگر بادی شادو داشت، پین بارم داشت، به این دلیل که لمس کرده قیمت بالاتر رو، اون در واقع بدنه، اون بادی لمس که اومده بالاتر، اومده حتی یه تیک بالاتر بسته شد. ما با شادو کاری نداریم، مثلا با شادو اوکییم، ولی با بادی کار داریم. این بدنه قیمت نباید بیاد بالاتر از بدنه قبلی بسته بشه، کلا فیلد میکنه معامله رو. اوکی، پس استاد جانم بریکن ریتست میکنه، درسته؟ بریکن ریتست میشه این، درست. ببین بریکن ریتست میشه این، بریک کرده حالا ریتست کرده، حالا ببین اصلا فارغ از هر اسمو بذار کنار، مفهومو درک کن. مفهوم بریکن ریتست میشه همون در واقع برگشت قیمت. ببین قیمت بریک میکنه، برمیگرده که چیکار کنه؟ پول برداره دیگه. آره برمیگرده که پول، آره دقیقاً پول از این ناحیه برداره و ادامه حرکت رو در واقع به سمت پایین بزنه. ببین ما توی این قسمت چیزی رو نداشتیم که قیمت بخواد بریکش بکنه. ما اینجا چیزی رو نداشتیم که قیمت بخواد بریک بکنه. ما اینجا فقط یک سطحی رو داشتیم که قیمت اومده برگشته بهش، ولی خب حمله کرده، نتونسته ادامه بده بره به سمت بالا. حالا به هر دلیل، یا می‌خواستن قیمت رو پایین نگه دارن، یا در واقع حالا می‌خواست به هر دلیلی قیمت اومده بهش رسیده، تصمیم نداشته بره به سمت بالا، ولی اینجا اصلا هیچ گونه سیگنال نزولی نداده. اینو مثال دارم میزنم. ببین بچا، بازار همیشه 2 مرتبه یا 3 مرتبه ورود میده بلا استثنا. یعنی زمانی که میخواد یه حرکت تمیز، یه حرکت خوبی بزنه، 2-3 مرتبه ورود میده. ببین یه بار اینجا ورود داده، درست شد، قیمت برگشت، باز این توی این ناحیه تایم فریم پایینتر، تایم فریم 1 دقیقه 5 دقیقه، یه کندلای قشنگی داده که تونسته این حرکت رو بزنه، معامله گرا رو کشیده داخل بازار. خب پس این شد بحث پول بک ها. مجددا بریم یه مثال دیگه رو پول بک ها بزنیم، بعد بریم سراغ کندل پین بار. خب ببین من این بحث پول بک ها رو دارم برای زمانی باز میکنم، خب که حالا همه نگاه حرفه‌ای ندارن. خب این که در واقع معامله گر بتونه این کندل رو بگیره و بشناستش، یه مقداری زمان بره که بتونه بیخ بازار رو بگیره، ولی بازار خب تو دل خودش بارها حرکت‌هایی رو میده، سیگنال‌هایی رو میده که خیلی تمیز قابل معامله کردنن. من یه چیزی راجع به گره‌های قیمتی گفتم. ببین توی این ناحیه‌ای که ما داریم می‌بینیم، در واقع فشار قیمت رو ما داریم درک می‌کنیم. کندل‌ها همه اورلپن، شادو دارن، از پایین و از بالا شادو دارن، در واقع رفت و برگشت قیمت رو دارن توی این ناحیه. پس یه گره قیمتی اینجا داره اتفاق میفته. این گره قیمتی رو ما اگه بخوایم به این شکل بکشیمش، خب زمانی که قیمت بریکش میکنه و برمیگرده، خب بی‌وزن، اولین نکته بی‌وزن شدن داره به من نشون میده. اینجا این کندل یه کندلیه که معامله گرها رو به یک تعادلی برای خریدار شدن یا فروشنده شدن میرسونه. کندل بی‌وزنی رو داره به من میده. خب کندل بعدی هم مجدداً یه کندل فول بادی خوشگلی که فشار خرید رو داره، اومده در واقع کاور کرده کندلای بعد از خودش رو. من معامله گر میتونم روی کلوزش وارد معامله بشم، یا باز هم در واقع بازار به من نقطه ورود میده. ببین باز این سطح بریک شد، پول بک زد، مجددا یه کندل بی وزنی داد که روی این سطح قرار گرفته، هزینه معامله بسیار کم، ورود با در واقع کلوزش، استاپ زیر خود کندل. بچه‌ها ببینید اگر کندل بعدی بخواد بیاد اینو در واقع بزنه، استاپ رو بزنه، معامله کلا فیلد میشه. یعنی بازار کلا اصلا از دست میره. اون فشار خریدهایی که توی این ناحیه اتفاق افتاده، کندلای پین باری که اینجا ساختن، همش کشف میشه. اون بازارساز این همه تلاش کرده قیمت رو ببره به سمت بالا. پس این پول بک هایی که در واقع زده میشه به این نواحی رو جدی بگیرید. ببین توی تایم فریم 1 دقیقه خود این کندل یه گره معاملاتیه، یه در واقع بلاک قیمتیه، کندل پوله، به راحتی قیمت اومده این سطح اینجا رو این سطح قیمت اومده بریک کرده، پول بک زده به این ناحیه و ادامه حرکت. یه مقداری برید روی پول بک ها کار بکنید و
خیلی میتونید ازش معامله بگیرید، هم روی بحث سشن ها هم پول بک. باز یه مثال دیگه از پول بک ببینیم. ما اینجا یک کف قیمت داریم، ببینیدش، های داریم، لو داریم، این دوتا چون نزدیک به هم دیگه یکی میگیریم، های داریم، لو داریم. خب آخرین لو من توسط قیمت شکسته شده، بریکش کرده، حالا برمیگرده پولو برداره، پول بک زده، پولو برداره، ناحیه ورودی که داره به من میده. این یک سطح معتبره برای معامله کردن. وقتی میگیم های و لو رو بشناس، شکست ساختار رو بشناس، شکست ساختار داخلی رو بشناس، متوجه تغییر روند میشه، یعنی همین. ما اگر بخوایم بیایم اینو در نظر بگیریم، یعنی اصلا تا اینجا هم نرسیم، تا کاری به اینم نداشته باشیم. های من، لو من، درسته؟ های من و قیمت، این لویی که توسط قیمت بریک میشه، ساختار داخلی قیمت میشکنه. پس زمانی که یک لو بریک میشه باید منتظر باشی قیمت برگرده. حالا برگشت، سیگنال داد، ورود میکنی، سیگنال نداد، صبر میکنی تا بریک بعدی اتفاق بیفته. روی بریک بعدی ببین، وقتی میگم بازار بارها ورود میده یعنی همین. ما یه ورود توی این ناحیه داشتیم، قیمت بریکش کرد، برگشت، یه ورود دیگه توی این ناحیه داشتیم، مجددا خود این حرکتی که اینجا زده، اینجا یک های و لو قیمتی در تایم فریم پایین‌تر هستش. ببینید بریک، ریتست، ورود بعدی. یعنی بازار بارها و بارها و بارها ورود در واقع ما رو در واقع میده که بتونه در واقع بازار رو بتونه معامله‌گرا رو، پول‌هایی که در جهت یه سری پول میخواد در جهت روند، که اون معامله‌گرها رو بهشون سیگنال بده، وارد بازار بشن، بازار بتونه حرکت خودش رو ادامه بده. راجع به سشن صحبت کردیم، راجع به های و لو صحبت کردیم، پول بک رو من الان راجع بهش صحبت کردم، شکست ساختار رو صحبت کردم، راجع به پین بار هم صحبت بکنیم که جزء در واقع بی‌نظیرترین سیگنال‌های بازار، یعنی هر جا دیدیش که نه، هر جایی که در واقع شرایط رو برات ایجاد کرد. ببینید بچه‌ها، این الان یه پین باره که اینجا اتفاق افتاده، اینجا، درسته؟ مخصوصا برای سوینگ تریدرها که میخوان سوینگ بگیرن، 15 دقیقه ورود کنه بره تا تایم فریم 1 ساعت 4 ساعته باش همراه باشه. اینجا یه پین بار اتفاق افتاده، ولی شرایط، این پین بار یه سری شرایط داره. یعنی چی؟ یعنی دقت بکن ببین اوپن و کلوز هایی که اینجا داره به چه صورت هستن. هر پین بار تو شرایط خودش قابل معامله هستش. بادی این پین بار پایین‌تر نیست، درسته؟ شادو این پین بار پایین‌تر هم بود مهم نیستش، اومده پایین‌تر، خب قیمت در واقع ریجکتش کرده به سمت بالا، ولی اوپن و کلوز کندل با کندل قبلی خودش یکی هستش، پس قابل معامله کردنه. قیمت حرکت کرده، همین یه تیکر رو می‌بینی؟ مثال ساده پول بک در تایم فریم 1 دقیقه و 5 دقیقه 30 ثانیه تایم فریم‌های پایین‌تر اتفاق افتاده. این کندل بریک شده، پول بک زده، دوباره حرکت بعدی. ببین باز دوباره اومده چیکار کرده برات؟ باز دوباره پول بک رو برات ساخته. بریک کرده، دوباره پول بک، دوباره حرکت بعدی خودش رو زده. تا حالا به این در واقع قیمت به اینجا رسیده. به این ناحیه قیمت رسیده و ریاکشن نشون داده، برگشت به سمت پایین. اگه سوالی دارید بپرسید که حالا بریم برای در واقع جلسه بعدی که بهتون بگم چیا رو می‌خوایم کار بکنیم. استاد شرمنده بعد پین بار، بعد بستن کلوز بادیش میتونیم ورود کنیم؟ چرا نمیتونی ورود کنی؟ وقتی اوپن و کلوز رو من الان ببین همین کندل رو نگاه بکن، اصلا حرفه‌ای که بشی باید این کارو بکنی. ببین اوپن و کلوزایی که اینجا بهت داده توی راستا قرار گرفتن، روی لول قرار گرفتن، به محض در واقع کلوزش میتونی در واقع ورود کنی. چرا نمیتونی ورود کنی؟ ولی ببین یه سری شرایط رو باید ببین یه سری شرایط رو باید داشته باشه دیگه. دلیل اون ورود یه سری شرایط رو، یعنی ببین اون انتظار آنچنانی نباید داشته باشی ازش. یک، روندت، این روندی که داری به سرعت قدرت داشته پشتش. دو، اگر ما بیایم این دو تا ببین، چون دو تاهای نزدیک همن رو یه دونه در واقع در نظر میگیریم، بیایم به این شکل در نظر بگیریم، قیمت زمانی که ببین قیمت نتونسته با حرکت اول ساختار داخلی بشکنه، اومده برگشته به سمت پایین. خب الان اومده ببین ساختار داخلی رو تقریبا میتونیم بگیم شکسته، درسته؟ نمیتونیم به عنوان تغییر روند هنوز روش حساب بکنیم. من توی در واقع اول آموزش هم گفتم برای تغییر روند نیاز هست که اون های 15 دقیقه و 1 ساعته شکسته بشه. ببین این های 15 دقیقه و 1 ساعته من، برای اینکه ما در واقع بدونیم که روندمون تغییر کرده و میتونیم همچنان بایر باشیم، نیاز تایم فریم 15 دقیقه و 1 ساعته هایمون شکسته باشه. حالا ما از این هایا میتونیم برای تیپی گذاری استفاده بکنیم. متوجه منظورم میشی؟ یعنی ببین شما با کلوز این کندل ورود کردی، خب تیپی اولت میشه این های، قیمت اومد بریکش کرد، چه بهتر، تیپی دومت هم میشه این های. باید صبر بکنی ریاکشن ببینی. میگم اینجا خروج نزدی اشکال نداره، ولی زمانی که این کندل رو میبینی باید خروجت رو بزنی. متوجه منظورم شدی؟ حالا راجع به اینا خیلی صحبت می‌کنیم. الان اصلا بحثمون اگه بخوام ادامه بدم میره یه جای دیگه که نباید بره، یه جای دیگه قاطی میشه با هم دیگه. مجددا یه پین بار دیگه مثال بزنیم. باز من اینجا پین بار دارم، یه شادو دارم، پین بار دارم، اوپن و کلوز هم تو یه مسیره.
ببین منظورم از اوپن و کلوز این دوتا کندله. اوپن و کلوز با بقیه با قیمتی درست کرد. آفرین. این اوپن و کلوز هم من توی یه مسیر هستش. خب پین بار تمیزی دارن، با کلوزش میتونم وارد معامله بشم. تی پی 1 هم این کف بخوام قرار بدم 3 بار ورود داده تا اومده این کف رو زده. متوجه میشی؟ ولی به هر حال همین این توی تایم فریم 15 دقیقه نمیدونم چند پیپه. 163 پیپ خیلیه. یعنی ببین توی طلا به خاطر اینکه پیپ ولیوش یه پیپ ولیوی داره که نسبت به بقیه ارزهای فارکس خب خیلی بالاتره. یعنی قیمت با یه تیکه قیمتی خیلی حرکت میکنه، یعنی پول بیشتری رو در واقع هم از معامله‌گر کسب میکنه هم به معامله‌گر میده. برای 160 پیپ گرفتن روی جفت ارزها باید تایم فریم 4 ساعت 1 ساعت معامله کنی، ولی برای مثلا 100 پیپ گرفتن 50 پیپ گرفتن روی در واقع میتونی روی طلا معامله کنی، قشنگ سیگنالای ترتمیز خوبی بگیری. پس اینم شد در واقع یه دونه پین بار دیگه. بریم یه پین بار دیگه مثال بزنیم که ببینی چشت عادت بکنه بتونی با پین بار معامله بکنی. ببین دوست من میبینی اگر پین بار رو بتونی یه سوال بپرسم. نه راحت باش، اصلا اینجا که سوال بپرسی. جان من خیلی تمرین کردم، خیلی روش لول های روند کار کردم. لول های روند قیمتی خیلی عالیه. درسته. خب همون تو ویدیوهایی که تو یوتیوب پخش کرده بودیم اونجا رو من خیلی تمرین کردم. این با اوپن این پین بار میشه ورود زد با کلوزش. با کلوزش میدونم کلوزش اینجاست. اوپنش ببین میخوای اینجا ورود کنی؟ نه پایین بعد شادو اینجا ها که اوپنش اینجا میخوای اینجا ورود کنی؟ درسته میشه. چرا آخه ببین آخه کندل پشت سعودیه. ببین لول قیمتی داری درسته، 346000 داری درسته خب، ولی اونقدر فرق ماجرایی برات نداره. میدونی سعی کن یه کانفرمیشنی ازش بگیری. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ تو میخوای با اوردر ورود کنی، من منظورت متوجه میشم، میخوای بیای رو لول قیمتی اوردر بذاری. خب نکن این کارو، به نظر مثلا دنبالش نباش، سعی کن ورودتو تمیز بگیری. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ اینجوری در واقع باز میشه همون 4 تا 1، 4 تاش فیل میشه، یه دونش برات میگیره، حساب ضررده میشه. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ اصولی کار کن. تو بیا لول قیمت رو داشته باش اینجا. خب این کارو بکن. ببین 346000 رو دارم، خب قیمت اومد به 346000 خورد، اوپن و کلوز هامو در نظر میگیرم اینجا. اینم اوپن و کلوز های من. به محض اینکه کندل پین بارم کلوز داد باش ورود میکنم بدون هیچ دغدغه‌ای. استاپ من میذارم این پشت، اصلا نمیگیم هزینه معامله اون بالا بره، استاپ اونم میذاریم این پشت. و تو ریوارد رو نگاه بکن، حالا تو دنبال اون میتونی خیلی جزئیه، زیاد تو بحرش نرو، بهش فکر نکن. بله. باز دوباره توی این ناحیه نگاه کن، قیمت اومده برگشت زده اینجا، ما یه پین بار خیلی خوشگل داریم. و بچه‌ها ببین باز هم دارم راجع به اوپن کلوز کندلا صحبت میکنم. اوپن و کلوز ها بسیار مهمن. قیمت توی ردیف اوپن و کلوز داده، کندل پین بار داده، ورود، یه حرکت خیلی تمیز. خب دوستان عزیز تایم کلاس تموم شد. من می‌خواستم مجددا لینک بفرستم باهاتون خداحافظی کنم، ولی گفتم همینجا بهتون یه وایس بدم، هم تشکر کنم برای حضورتون، هم ازتون خداحافظی بکنم. برای من واقعا سعادتی بود بتونم در خدمتتون باشم. خودم واقعا لذت بردم از این جلسه‌ای که داشتیم با هم دیگه. و جلسه بعدی هم روز امروز جمعه است، یک شنبه برگزار می‌کنیم که قبل از باز شدن بازار باشه، بازار رو با هم دیگه تحلیل بکنیم و مجددا یک سری از نکات رو بگیم. ببین بچه‌ها ما الان راجع به سشن‌ها صحبت کردیم، راجع به های لو صحبت کردیم، راجع به پول بک صحبت کردیم، شکست ساختار صحبت کردیم، پین بار رو صحبت کردیم. یه گزینه‌مون تحلیل زمانی، اینو براتون بازش نکردم، احساس کردم یه مقداری زوده. تحلیل زمانی تو جلسه بعد باز می‌کنم با موارد دیگه که می‌خوام تو جلسه بعد بهتون بگم. آرزو موفقیت می‌کنم براتون. ویدیو رو هم رکورد کردم، برای بچه‌ها که حضور داشتن ارسال می‌کنم. مخلصیم، خدا نگهدار.